به نام خدا. سلام به کانال نورا، خوش اومدید. دیگه پوست پستهاتون رو دور نریزید، چون اینجا بهتون یاد میدم چطور با پوست پسته ها گل‌های تزیینی زیبا برای دکورای خونتون درست کنید. بعد از اینکه پوست پسته هامون رو خوب شستیم و تمیز کردیم، با رنگ دلخواه رنگ آمیزی کنید. من اینجا از رنگ آبی تیره استفاده کردم. پسته ها رو به رنگ اضافه میکنیم و رو حرارت ملایم میذاریم تا رنگ ها جذب پوست پسته ها بشن. من اینجا از 3 رنگ متفاوت استفاده کردم، زرد و قرمز و آبی. شما میتونید از هر رنگی که دوست داشتید استفاده کنید. پوست پسته ها رو روی دستمال میذاریم تا خشک بشه و با دستمال اونا رو تمیز میکنیم. خب اینجا بعد از تمیز شدن میریم برای درست کردن گل. ما احتیاج داریم به چسب حرارتی. با چسب حرارتی شروع میکنیم به درست کردن گلبرگ و با چسبوندن پوست پسته ها به هم گلبرگ رو درست میکنیم. من از رنگ زرد برای مرکز گل استفاده کردم.
ممنونم از نگاهی زیباتون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید.